درود فراوان به شما عزیزان، به یکی دیگر از برنامه‌های ندای درون خوش آمدید. من دکتر فرجان زینی، روان درمانگر و مشاور خانواده هستم و در کنار خانم نسرین برخورداری که ایشون هم مشاور خانواده هستن و تخصصشون در پرورش کودکان است. امروز به خاطر اینی که در حقیقت سال مسیحی شاید در حال اتمام هستش و فضایی هستش که خیلی موقع ها ما به اتمام یک سال که میرسیم یک نگاهی به اون سال میکنیم. دو بار در سال ما این کار رو انجام میدیم، یک بار عید خودمون که یک نوع سال داره تموم میشه و بهار داره شروع میشه برای خودمون، و بعد برای قسمت های بقیه دنیا که فقط در ایران نیستن این سال میلادی به نظر میرسه که سالی هستش که اشخاص روش یک نگاهی میکنن و در حقیقت قراردادهایی برای خودشون میبندن. بهانه خوبیه که این کار رو انجام بدیم. شما اگر که میتونین این کار رو هر شب هم انجام بدین، تمام روزتون رو مرور بکنین، خیلی عالیه. ولی چون حالا هر شب در کنار شما با دوربین تلویزیون نیستیم، گفتیم که سال یه بار حداقل میتونیم این کار رو انجام بدیم. دوست داریم که یک نگاهی بکنیم به سال اخیر و زندگی خودمون و ببینیم که چه کار کردیم، چه کارهایی کردیم که دوست داشتیم، چه کارهایی کردیم که شاید دلمون می‌خواست کار دیگه‌ای بکنیم. یک مروری به قسمت‌های مختلف زندگیمون با هم بندازیم با خانم نسرین برخورداری. خوش آمدید. سلام، منم سلام عرض می‌کنم به تمام بینندگان و شنوندگان عزیز و مرسی از دعوتتون مثل همیشه. برنامه‌های عادی که داشتیم راجع به ازدواج و رابطه‌ها رو صحبت می‌کردیم رو گفتیم که این دو هفته آینده، چه این هفته و هفته آینده، یه تکونی بهش بدیم و راجع به یک مسئله دیگه صحبت کنیم. چرا اصلا دوست داریم این کار رو بکنیم؟ برای اینکه ببینید آگاهی به خودمون یکی از شاید تنها کاری هستش که ما انسان‌ها این هنر و مهارت رو داریم که بقیه حیوانات ندارن. این ریفلکشن، سلف ریفلکشن، برگردیم و به خودمون نگاه بکنیم و نگاهی بکنیم و از کارهایی که کردیم یاد بگیریم و مقطع‌هایی هستش که آدم بتونه این کار رو برای خودش انجام بده. حالا چه جوری می‌خوایم نگاه کنیم؟ این نگاه کردن از جایگاه قضاوت منفی نیست، یا با چماق برداریم تو سر خودمون بزنیم، یا اینی که بگیم که وای نگاه کن چقدر اشتباه کردم نیست. نگاه کردن و آگاه شدن به قسمت‌های مختلف زندگی و ببینیم که آیا چه قسمت‌هایی رو ممکنه که بیشتر بهش توجه می‌کنیم، این قسمت‌هایی رو کمتر توجه میکنیم، یا عادت کردیم که یک کارهای به خصوصی رو انجام بدیم. آیا عادت کردیم که یه سری چیزها رو بخوایم عملی برش انجام ندیم و فقط نقرش رو بزنیم که چرا اتفاق نمیفته؟ نگاه بکنیم که کجاهاست که موفقیت داریم و چه مهارت‌هایی داریم تو اون قسمت‌ها که شاید داریم استفاده میکنیم و موفقیت رو به وجود میاریم. این نوع بررسی ها در قسمت های مختلف زندگی بسیار بسیار مهم میشه برای اینکه ما بتونیم از گذشتمون، از اشتباهاتمون و یا حتی از گذشته و موفقیت همون یاد بگیریم، امروز اونها رو استفاده کنیم که انعکاس متفاوتی یا بهتری یا شاید ادامه به موفقیتی که به وجود آوردیم رو داشته باشه. من خیلی خوشحالم که ما در واقع این هفته داریم این بحث رو میکنیم، چون یک جورایی هم دنباله همون بحثی هست که ما توی ارزیابی کردن رابطه های همدیگه و در رابطه ای که هستین میتونه باشه، چون ما اون رو با این تموم کردیم که هر شخصی موظفه که به خودش نگاه کنه و خودش رو تغییر بده و به اینکه چطور میخواد خودش رو به اون جایی برسه که وقتی کس دیگه داره اسسش میکنه اون شخص خیلی موتیویشن بالایی داشته باشه و بخواد که بتونه به آرزوهاش برسه، خیلی مستقل باشه، و بنابراین خیلی جای خوبی بود که ما این رو تموم کردیم و امروز برمیگردیم به این که در واقع ریفلکت کنیم، یک انعکاسی، یک نگاهی، یک نوری بندازیم به لحظاتی که سال گذشته به ما گذشته و چرا؟ و چرا این مهمه؟ در واقع من اینو خیلی میشنوم که وقتی سال نو میشه همه میگن ای وای چقدر سال زود گذشت، چی شد گذشت، من اصلا نفهمیدم. انگار همین چند روز پیش بود که ما داشتیم سال نو جشن میگرفتیم یا داشتیم کریسمس رو جشن میگرفتیم. و
این حالت ها به نظرم میاد که یک مقداری ما اجازه میدیم زندگی ناخودآگاهانه روز به روز بلند میشیم بودو دنبال کارامون میگردیم و واقعا نگاه نمی کنیم، منعکس نمی کنیم، انعکاس نمی کنیم، نور نمیندازیم و وقتی که نگاه نکنیم به اون لحظاتی که برامون مهمه نمیتونیم به هدفمون برسیم. اگر یک ارزیابی، هر کمپانی بزرگی، هر کشوری، هر خانواده‌ای، هر بچه‌ای نمره میگیره، امتحان میده و نگاه میکنه به اینکه آیا چیزی رو یاد گرفته یا نگرفته، ما دیگه امتحان نداریم، دیگه کسی به ما دیگه نمره نمیده و بنابراین بر نمیگردیم ببینیم اولنده از اشتباهایی که کردیم چیزی یاد گرفتیم یا نه و ثانیانده چیزایی که توی زندگی ما لذت داشت مثل یک خاطره، مثل یک مموری، اونا رو نگه داریم توی دستمون و اونا رو اضافه بکنیم و واقعا ازش لذت ببریم. میگن وصفل ایش نصفل ایش و بنابراین خیلی مهمه که این کار رو انجام بدیم. یک نفر حرف در واقع کانفیکیوس یه کوت، یک مثال خیلی قشنگ داره که میگه منعکس کردن، انعکاس کردن، ریفلکت کردن، نگاه کردن به زندگیتون اولین قدمی هست که شما برمیدارین برای اینکه عاقلانه رفتار کنین، برای اینکه رشد بکنین و این اولین قدم is the noblest، یعنی خیلی اصیل، خیلی باشکوه، خیلی آزادانه است و کار قشنگیه که خیلی صمیمانه و صادقانه نگاه بکنین به اینکه آیا دارین رشد میکنین یا نه. دومین قدم تقلید کردن از دیگرونه. اگه کسی کتابی خونده شما هم میخونین، اگه کسی داره اخباری گوش میده یا حرف قشنگی میزنه شما هم میزنین و این کار در واقع آسون ترینه و تجربه کردن سومین قدمش هست و این تلخترین قسمت رشد کردن هستش، ولی اولین قدم اون منعکس کردن و نگاه کردن و ارزیابی کردن گذشتمون و اتفاقایی که برامون افتاده هستش. میدونین یکی از مواردی که بسیار مهمه که ما بدونیم این رو اونه که مغز ما همیشه در فضای تضاد داره زندگی میکنه. مغز انسان ها از قسمت های مختلف ماها درخواست های مختلف ممکنه به وجود بیاد، احساسات مختلف به وجود بیاد، پیام هایی که شنیدیم و یا ایده هایی که داریم ممکنه که گهگداری با هم متفاوت باشه حتی درون خودمون و حتی میبینین که ممکنه که متضاد باشه. حالت خیلی خیلی سادهش رو من بگم، اکثر کسانی که به هر صورت یک جوری توی این فضای دنیا دارن با وزنشون بالا پایین میرن یا با سلامتشون بالا پایین میرن، یک تضادی هست بین تیست، اون چیزی که دوست دارن بخورن و اون چیزی که میدونن باید بخورن و به خاطر همین میبینین این تضاد خیلی موقعا به وجود میاد به اینی که دلشون میخواد شیرینی و کیک و حالا بعضی سیب زمینی و نمک و آرد و یه سری چیزای اونطوری کاربوهیدرات رو بخورن در حالی که میدونن که براشون بده. خیلی ها دوست دارن مشروب بخورن میدونن براشون بده، دوست دارن مواد مخدر استفاده کنن میدونن براشون بده، دوست دارن که راحت طلبی داشته باشن تکون نخورن میدونن براشون بده، باید که سلامتشون داشته باشن و ورزش بکنن. پس میبینین من تا حالا توی مثال خیلی ساده دارم میگم در تمام قسمت‌های زندگی میبینین که یک قسمتی از ما ممکنه چیزی رو بخواد که یک قسمت دیگری ممکنه باهاش تضاد داشته باشه و اگر که اهدافی رو برای آینده داریم میذاریم دفعه میبینیم که با اینکه حتما دلم میخواسته به اونجا برسم ولی نتیجه‌ای که امروز به حالت واقعیت توی دستم هست ممکنه متفاوته و بعد میشه میام میگم من هی نمیگم همچین نتیجه ای رو میخوام، خب پس چی شد؟ پس چطور الان نتیجه هم این هست؟ و وقتی نگاه میکنیم یه قسمت از ما به نظر میاد که ارجعیتش و اهمیت به یه چیز دیگه ای داده در اون لحظه به جای اون هدفی که ماها گفتیم که میخوایم داشته باشیم و خیلی موقع ها میریم در یأس و نگاه میکنیم به اینی که چه اگر این اتفاق نیفتاده یا بلد نبودم یا مهارتش نداشتم یا شانس نداشتم یا مسائل خارجی بوده که این اتفاق رو انداخته یا اصلا لیاقتش رو نداشتم، بالاخره یا تقصیر من یا تقصیر بیرونه دیگه، یعنی یک طور این دو تا مسئله رو ما با هم با خودمون میخوایم کنار بیاریم در حالی که اگر نگاه بکنیم به تضادهای خودمون میبینیم که نه یه قسمتی از من براش مهمتر شده، راحت طلب تر شده یا یک ارجعیت دیگه پیدا کرده، چیز اهمیت دیگه پیدا کرده، یعنی اون لحظه مثلا لذت من برای که شیرین رو بخورم اهمیتش درجش خیلی خیلی بالاتر رفته
تا اون هدفی که داشتم که مثلا سلامتم رو نگه دارم یا هیکلم رو نگه دارم. و در هر شرایطی این دوتا هست. و یه دفعه میبینین یه روزی دیگه مثلا چون دارم لباسم تنم نمیره به خاطر اینکه اون لحظه دارم درد رو میکشم، پس یه دفعه اهمیت اون بیشتر میشه. حالا شیرینی هم جلوم بذارن با اینکه یادم میفته که لذت دارم، ولی این تیکه قدمش جلوتر میاد و منو میبره جلو. آگاهی به این مسئله که کجا هستش که تضادهای درون ما نتایج امروزمون رو به وجود میاره، البته توجیه زیاد میتونیم بیاریم و همه رو مقصر کنیم، ولی نتایج ما در حقیقت واقعیت اون زندگیه که داریم و در اون فضا میتونیم که اینها رو اسس بکنیم و یک رقمی بزنیم که آیا اون چیزایی که میخوام و بهش رسیدم یا نرسیدم. وقتی هم که آگاه میشیم به اینکه کجا هست که اکثرا لذت ما میره یا اهمیت ما میره یا ما رو جلو میبره، و اگر اون چیزی رو که ما رو جلو میبره واقعا در راستای اهداف طولانی مدت من نیست، اون وقت بعد یک نگاهی بکنم و یه سیستم های دیگه رو به وجود بیارم که منو بیشتر ببره به اون طرف اهدافی که داشتم. ولی قدم اول باز اون آگاهی است و برای آگاهی یه سری سوال هم انتخاب کردیم که کمکتون بکنه که این نگاه بکنید و با این سوال ها قسمت های مختلف زندگیتون رو نگاه کنید. یکی از مهمترین سوال ها اینه که اصلا به سال نگاه بکنین و از خودتون بپرسین که چه اتفاقی افتاد؟ امسال من چطور عوض شدم؟ پارسال این موقع من کجا بودم؟ و توی این سال من چه رشدی کردم؟ و این رشد به چه شکلی هست؟ این رشد رو ما میتونیم توی قسمت‌های مختلف زندگی، میتونه از نظر فینانشال و شغلی و در آوردن پول باشه، میتونه از همه چیز مهمتر در واقع این درجه دومه، درجه اول توی رابطه هامون باشه، رابطه با همسر، رابطه با فرزندانمون، رابطه با مادر و خواهر و دوستانمون. من چه تغییری کردم، چه رشدی کردم و یا چه اشتباهاتی کردم و این انسانی که اینجا نشسته چقدر متفاوته تا انسانی که پارسا توی این لحظه میخوام بگم پای سفره هفت‌سین، ولی در واقع پای تلویزیون و اون بالی که داره پایین میاد دارم میشینم، این شخصی که این لحظه نشسته توی سال 2000 و داریم میریم وارد 2014 میشیم، چه تفاوتی داره با شخصی که پارسا توی این لحظه به همین صورت شاید یه جای دیگه یه دنیا نشسته بود ولی 2013 نشسته بود؟ قسمت های مختلف زندگی ما به نظر من مهمه که این همین سوال رو توش انجام بدیم، برای که شاید که ارتباطات ما با انسان ها و کسانی که الزاماً توی اون دایره اصلی زندگی و محور اصلی زندگی ما نیستن، ببینیم با اونها چه رفتاری داریم، چه جوری با اونها تغییر پیدا کردیم، کجاست که آیا بهشون نزدیکتر شدیم، آیا احساس تعلق میکنیم نمیکنیم، آیا ترسمون بیشتر شده، آیا بدبینیمون بیشتر شده، آیا تو کلاممون بدبینی بیشتره یا خوشبینی بیشتره. خیلی موقع میره همه مسئله رو کلیگرایی به وجود برامون میاد، جنرالایز میکنیم که بابا ملت اینجوری هست، اصلا ایرانی ها اونجوری هست، امریکایی ها اینجوری هست، آدم ها اینجوری هست، باید به پای، باید مواظب باشی، باید نمیدونم سرت کلا میذارن. ببین آیا کل گفتمانی که برای شما هست اینه یا اینی که نه حالت مثبت داره که همه خوبن، بعد عشق بدی، از آدم عشق ببینی، کجاست که چیکار میکنی و میتونی به آدم ها ایثارگری بکنی، حالا از یک اکستریم، از یک حد خیلی خیلی زیاد به منفی ممکنه به طرف مثبت برین و خودتون رو نگاه کنین که در چه جوانبی ممکنه که یک سری کلیگرایی به خصوص دارین راجع به آدم ها، راجع به دوستان، کسایی که مقدار بهتون نزدیکن. حرفتون کجا بودین پارسال، در همین مقطع زمانی کجا بودین و آیا خودتون رو کجا دیدین و امروز که در فضای حرفه هستین، حرفتون رو دارین خودتون نگاه میکنین، کجا هستین؟ بالاترین، پایینترین از انتظارات خودتون؟ نظر مالی کجا هستین و کجا میخواستید باشید؟ آیا پارسال اگر که همچین جایی بودید و فکر میکردید سال دیگه کجایید، الان که اینجا این مقطع 2013 رو دارین نگاه میکنید، آیا همون جایی که میخواستید هستید یا نه؟ بعد میرین توی ارتباطاتون با خانوادتون، با فرزندتون، با همسرتون، با مادر، پدر، خواهر و برادر، و بعد ارتباطتون با خودتون و اینه که من با خودم چطور بودم، آیا
در جایگاهی بودم که مهر داشتم و ناز میکردم خودم و یا اینی که با چماق میزدم توی سر خودم. جالب بودش که یک کلاینت داشتم هفته پیش داشتم میدیدم وقتی داشتیم صحبت میکردیم از یکی از خاطره هایی که داشت که کودکی داشت میترسید از یه چیزی و دائم اون قسمت خودش رو داشت عملاً و از نظر یعنی عملاً که دارم میگم فیگوریتیولی داشت کتک میزد که نه این نباید اینجوری باشه، چرا اصلا میترسه. و وقتی که یک سری ایده هایی داشتم بهش میدادم که حالا ممکنه که بری اون رو ببینی بغل کنی، جالب من هیچوقت اصلا تو ذهنم هم نمیومد که میتونم با این قسمت های مختلف خودم میتونم که با خوب بودن اینا رو تربیت کنم، با عشق تربیت کنم، چون نشنیده بودم که تربیت با عشق میشه، همیشه با تشر بود. فکر میکردم اگه قرار خودم هم تربیت کنم حتما با تشر به خودم بزنم تا تربیت بشم. اگه یک کاری رو میخواستم نکنم فکر میکردم حتما به خودم تشر باید بزنم، یک حرف بدی به خودم بزنم، یه مزخرفی به خودم بگم تا اینی که مثلا خودم ادب بکنم و دیگه اون کار رو نکنم. در حالی که همه این کارا رو با مهر میشه انجام داد با خودمون و خیلی حال فضای انرژی درونمون خیلی متفاوت میشه. و در نتیجه پارسال کجا بودم این زمان با خودم و امسال کجا هستم. و جالبه خیلی از موقع وقتی این سوال ما میکنیم اولین جواب اینه که هیچ بابا هیچی تغییر پیدا نکرد. مخصوصا من خودش به خودمون هر میزنم نه بابا هیچی تغییر پیدا نکرد، اینه هم. بعد که میایم نگاه میکنیم میبینیم واو، یعنی شاید که واقعیت اینه که همه چی تغییر پیدا میکنه. یعنی سلولای بدن شما تغییر پیدا کرده، بدنتون تغییر پیدا کرده، موتون، قیافتون، همه چی تغییر پیدا کرده، احساساتتون تغییر پیدا کرده. فقط یه زمانی که ماها به خودمون انگار نمیبینیم، فکر میکنیم که هیچی تغییر پیدا نکرده. نگاه این مسئله در مقطع مختلف به نظر من این رو میاره که تغییرات رو نگاه کنیم. با عزیزی داشتم صحبت میکردم راجع به همین موضوع و منم همین کانورسیشن رو داشتم و ازش میپرسیدم چه تغییراتی سال گذشته. میگفت چه تغییری بابا، همیشه چند ساله همینه که هستی که یه خورده قدمون بلند میشه، حالا دیگه داریم مسن میشیم کوتاه میشه، وگرنه همینی که هست. و بعد از این یه مقدار چالش کردن و صحبت کردن یهو به خودش اومد گفتش که واو، من امسال یه تغییر خیلی عجیب و غریب داشتم که بهش نگاه نکرده بودم. من پارسال پسرم ازدواج کرد و بنابراین به عنوان مادر شوهر یک چلنجی، یک رشدی که اصلاً توی خاطرم نبود بهشم نگاه نکرده بودم، ولی واقعاً از لحظه‌ای که مسائل نامزدی و عروسی پیش اومد چلنج من با این که به عنوان شخصی که به عنوان همسر پسر من داره وارد خانواده میشه چقدر با ظرافت، چقدر باید مواظب احساساتش باشم، چقدر باید مواظب خودم باشم، چقدر باید خودم رو کنترل بکنم که کنترلینگ نباشم، که نخوام ایده های خودم رو پیش ببرم. و یک رشدی کردم که فکر میکنم خیلی جالب بوده و عجیبه که من حتی بهش نگاه نکرده بودم و ندیده بودم. بنابراین وقتی ما این سوالا رو میکنیم و وقتی بر میگردیم واقعا ریویو میکنیم، این خودآگاهی، این سلف اورنس، این به خود آمدن و این لحظه ها و این نقش ها رو دیدن، کدوم رابطه برای شما عزیزترین رابطه بوده سال گذشته؟ توی کدوم رابطه شما راجع به خودتون یه چیز جدید یاد گرفتین؟ کدوم رابطه شما یه ذره تلخ شده، یه خود مسئله بینش پیش اومده و آیا توی این رابطه تونستین این مسئله رو حل بکنین یا حل نشده فقط قهر کردین یا جدا شدین یا کنار گذاشتین یا زیر قالی جاروش کردین و سرشو بستین و حتی نگاشم نکردین و بنابراین رشدی اونجا انجام نگرفته و واقعا لازمه که قالی رو پس زد، بیرونش آورد و صاف کرد اینو و رشد کرد باهاش و به جایی رسید که رابطه هایی که واقعا برامون عزیز هست از و یک دپتی داره، یک حالت خاصی برامون داره، یک عمقی برامون داره، به یک رابطه سطحی تر تبدیلش نکنیم، چون واقعا حیف این رابطه هاست و بنابراین به اون نگاه کردن برامون خیلی مهمه. و به همچنین آیا میتونیم خودمون رو برای اشتباهایی رو که کردیم ببخشیم، بهش نگاه کنیم، حلاجی کنیم، ازش یاد بگیریم و خودمونم ببخشیم برای اون اشتباهی که کردیم؟
من خودم رو که نگاه میکنم ولی شما رو مجبور میکنم الان بگید فکر نکنید که شما در میریم از این جریان. ولی مثلا الان داشتم فکر میکردم که خب خود من پارسال در این زمان مقطع زمانی کجا بودم و الان کجام. یکی از ارتباطات مثلا میدونم که ارتباط خودم با بدن خودمه، که یک جوری همیشه حس میکردم که من انقدر حواسم هست به بدنم و یعنی که میتونم که اون رو تنظیم بکنم که هر کاری دلم بخواد بکنم، یعنی در ورزش کردم از موقع زیاده روی میکردم یا هرچی. و یه جایی نگاه میکنم میبینم که خب مسئله سن مهمه ها، بالاخره داره سن میره بالا و یه جایی هستش که به جای شاید غلبه کردن، به جای زور گفتن، یه جایی باید اون احترام که قاعدتا باید باشه رو من به بدنم بگذارم و در نتیجه گوش بدم اگر دردی داره میاد، اگر قسمت بدنم دیگه اون کارایی به خصوص خودش رو نداره، شروع کنم بهش نگاه کردن. یعنی مثلا اگه من 13 ساعت یک بند ساعت به ساعت دارم کار میکنم، شاید بعد از میتونم بگم مثلا عملا 20 سال 25 سال برای اولین بار من دارم نگاه میکنم که شاید بهتره 13 ساعت در روز کار نکنم و این رو بیارم و گوش بدم به بدنم، چون اون حالا داره به من میگه که دیگه کارایی نداره. و یک ارتباط دیگه، ارتباط احترام و گوش دادن و یک شنوایی و در کنار هم کار کردنه، که خب قدیما همیشه این نبوده و همیشه این بوده که نه، مغز من غلبه میکنه و چون مغز من غلبه میکنه بدن منم باید باهاش حتما هر چیزی که من بهش میگم بگن انجام بده، ورا اینی که داره درد میکشه و من باید غلبه کنم به اون درد. و این چیزی که واقعا میدونم که بر خود من تغییر پیدا کرده که ارتباطم متفاوت بشه تا اینی که یک طرفه باشه با خود بدن من. خرد زندگی، مجموعه از سی‌دی‌های صوتی که شما رو به اعماق وجود خودتون می‌بره تا آرامش درون، خواب آسوده، رهایی از احساساتی که شما رو آزار میده و با بدن خودتون متصل می‌کنه، به زبان فارسی و انگلیسی. این مجموعه با صدای دکتر فوجان زینی شما رو هیپنوتیزم می‌کنه و کلمات تلقینی به کار رفته میشه تا شما رو سریع‌تر به اهداف خودتون برسونه، با موسیقی که به شما آرامش میده و با تکنیک مانورو بیت. برای سفارش این سی دی های صوتی با دکتر فوجان زینی در تارنمای fujan.com تماس بگیرید و یا با شماره تلفن 818-648-2140 818-648-2140. I'm Dr. Fujian Zeng. I'm a psychotherapist, a licensed marriage and family therapist, speaker, and an author. I would like to tell you about a seminar, The Power of Two, that I'm doing with Behnam Bakhshande, which is a wonderful coach and a relationship and a business coach. This seminar is about you in your relationship, the most important aspect of your life, your intimate relationship. In this seminar, you will get how you have been behaving, how you have been thinking, your belief system, and your behaviors within your intimate relationship that has created the result that you have gotten right now. And will give you a lot of tools, amazing keys in how to create a successful relationship and how to sustain and maintain it. I hope you enjoy it. برنامه ندای درون مجدداً خوش آمدید. منتظر هستیم که خانم برخورداری بگن که پارسال 2013 کجا بودن این زمان، ببخشید 2012 دسامبر کجا بودن و الان کجا. بدجوری منو گیر انداختینا. فکر میکنیم ما بقیه رو اینجوری گیر میندازیم، خودمون هم گیر بیافتیم. فیر از فیر. 2012 پارسال این موقع من
فکر میکنم با اکامپلیشمنت های خودم، با اون چیزایی رو که به دست آورده بودم خوشحال بودم، ولی یه چیزی توی زندگیم بود که روی شونه هام هنوزم متاسفانه نشسته و 2013 کاری برام نکرد و اون تیسس من هست. من تمام کلاسامو برای دکترا تموم کردم و یک دیسرتیشن باید انجام بدم تا اون مدرک توی دستم بیاد و افیشالی به دکتر تبدیل بشم. ولی یکی از مشکلاتی که من دارم و بهش نگاه میکنم اینه که من اگه بخوام پارسال رو در دو لغت برای خودم از این نظر، از اینکه به این موفقیتی که میخواستم نرسیدم، توضیح بدم، توجیه کنم، یکی اینه که من یک حالت پرفکشنیست، تعالی و عالی بودن رو دارم و میخوام که هر چیزی به بهترین نحوش انجام بشه، ولی در کنارش یک چیز بسیار منفی دارم که اینقدر مثل این بانیا اینجا اونجا میپرم و تمام اون اسپکت ها و تمام اون چیزهایی رو که دوروبر اون ماجرای اصلی رو نگاه میکنم و میخونم و کتاب باز میکنم و ریسرچ میکنم که هرگز به اون نقطه اصلی نمیرسم. یه منتور داشتم به من میگفت done is better than perfect، انجام شده خیلی بهتر از اون ایده تعالیه که تو توی مغزت داری ولی هیچ وقت انجام نمیشه. و امسال رو من میتونم واقعا این توضیح رو بدم که من سرتیفیکیت های مختلف گرفتم، برای EMDR رفتم، برای دو جور سه جور انواع اقسام تئوری های مختلف روانشناسی و روانکاوی و روان درمانی رفتم و سرتیفیکیتشون رو گرفتم، فقط به صرف این که اطلاعاتم بیشتر بشه برای اینکه تز رو انجام بدم، ولی تز به اون جایی که حتی به مرحله اولم نرسوندم. بنابراین قول اول من از نظر پیشرفت کوریر هستش، از نظر پیشرفت شغلی من هست که دوست دارم در 2014، و این قول من هست به شما خانم دکتر زین و به دوستان عزیزم، به همسرم که میدونم خیلی بی‌طاقت نشسته منتظره، و به تمام بینندگان و شنوندگان عزیز که الان دیگه همه دنیا رو من شاهد خودم کردم که 2014 وقتی اینجا نشستیم و این کانورسیشن رو داریم، من بتونم اعلام بکنم که این رو پشت سر گذاشتم و تموم کردم. کار خیلی خوب کردین، به خاطر اینکه البته هفته دیگه قراره، یعنی یک هفته وقت دارین که تمام اهدافتون رو بنویسین و قراره که هفته دیگه دونه دونه تو قسمت‌های مختلف نگاه کنیم که چجوری هدف بگذاریم. یک کار خیلی مهمی که ایشون کردن اینه که بقیه شاهد گرفتن، چون وقتی که باید تو چشم کسی دیگه ای نگاه بکنیم و اون قولی رو که دادیم رو انجام بدیم خیلی متفاوته تا اونجایی که فقط یواشکی به خودمون قول میدیم، بچه هم زیرش میزنیم و هیچ اشکالی نداره. در نتیجه وقتی که سیستم هایی رو به وجود میاریم که این سیستم ها کمک میکنه که ریفلکت بکنه، برگرده، فیدبک بده به اینی که ما رو اونجا نگه داره. میدونی چون من این قولی رو دادم، در نتیجه دنیا خارج از من حالا من رو نگه میداره به اینکه هی میپرسه دیگه، یعنی مینیمم میشه که چی شد. و چون باید پاسخ بدم، خودم رو میبرم توی جایگاهی که بخوام انجام بدم. ولی قبل از اینکه به اهداف گذاری برسیم، هنوز میخوایم نگاه بکنیم به اینی که چه قسمتی از ماها جلودارمون میشه. مثل که شما فرمودین که قسمتی که پرفکشنیسته میاد و جلودارتون میشه و نمیذاره که اون کاری رو که بخواین انجام بدین و انجام بدین. یا مال من اینه که گوش نمیدادم به خودم و انقدر هدف هام برام مهمتر میشد به اینی که میگفتم خب هدف هام میبرم جلو، حتی اون رو اون قسمت های دیگرم آروم میکنم و با خودم میکشونم جلو. و بعد میدیدی که وقتی که گوش نمیدی حالا به قسمت روانی خودت یا بدنت و یواش یواش اون قسمت چون شنیده نشده، و حتی میتونم بگم کسانی که در زندگیمون هستن چون شنیده نمیشن، یواش یواش اونها هم کار خودشون رو انجام میدن و یک جایی میبینی تضاد به وجود میاد و اونجاست که داره شروع میکنه طلاقی به وجود آوردن. شنیدن قاعدتا کمک میکنه که یک نگوشیشنی به وجود بیاد روی چیزی که مهمه، مخصوصا در ابعاد مختلف خودمون که چون قسمت‌های مختلفمون تضاد دارن، یا شنیدن خود ما و بدنمون و چیزی رو که احتیاج داریم، چه از قسمت لذت چه از قسمت درد. وقتی که بدن ما، وقتی که احساسات ما، وقتی که افکار ما بهمون میگه من چی احتیاج دارم، حتی اگر احتیاج یک احتیاج تضاد داشته باشه با یک احتیاج دیگه، اونجاست که این مکالمه درونی اتفاق میفته تا بتونه یک نگوشیشنی به وجود بیاره. این
پرنتینگ کوچ من، این شغل من به عنوان راهنمای والدین برای تربیت فرزندشون الان یه مقداری زده بالا که خودمون رو، کودک درون خودمون رو یه مقداری مواظبش باشیم، چون ما ایرونی ها واقعا بلد نیستیم چجوری از خودمون و دیگرون مواظبت کنیم. وقتی میخوایم بچه هامون رو تشویق بکنیم که یه کار خوب بکنن، بهشون فشار میاریم، با دیگرون مقایسهشون میکنیم، اون واموندگی و اون چیزایی رو که درش موفق نشدن رو به چشم به روشون میندازیم که اینجا نمره خوب نگرفتی، اینجا این کارو نکردی، ببین پسرمو چه کار کرده. و بیشتر از هر چیزی با خودمون همین کارو میکنیم، وای من میخواستم این کارو بکنم نکردم و تمام سالو وقتم رو تلف کردم و من هیچ وقت به هیچ جا نمیرسم و چرا این کارو کردم. و هیچ وقت یاد نگرفتیم که واقعا به واقعیت اون شکلی که هست نگاه بکنیم. وقتی فقط منفی بهش میچرخیم، مثل زمانی که مثل یک والدین به بچه‌مون فقط به عنوان منفی و تنبیه میخوایم دیسیپلینشون بکنیم، اثر خوبی نداره، اثر مثبتی هم نداره. یه نفر حرف خیلی قشنگی میزد، میگفت از کی تا حالا باید یک نفر رو کاری بکنی که احساس بدی بکنه برای اینکه کار خوبی انجام بده؟ این به هیچ عنوان انجام نمیگیره. من وقتی به خودم بگم فیلیر من، رد شدن من، واموندگی من سال گذشته این بوده و توی اون غم فرو برم و خودم رو به قول دکتر زین چماق بزنم، اون منو بلند نمیکنه که بعد بخوام ادامه بدم، هدف بذارم و دنبال یه کار بهتر برم. بنابراین باید به این واقعیت نگاه بکنیم که درسته که ما اون جایی که میخوایم بریم و باشیم نیستیم، ولی اون جایی هم که پارسال این موقع بودیم نیستیم. ما امسال یک رشدی کردیم و در حال اون رشد، توی پروسس اون رشد هستیم و بنابراین درسته که به اون جایی که می‌خواستیم نرسیدیم، ولی اون جایی هم که پارسال نشسته بودیم و بودیم نیستیم. و بنابراین این راهی رو که اومدیم، هر چقدر کوتاه، هنوز راهیه که اومدیم و بهش نگاه کنیم، براش ارزش قائل بشیم و یه مقداری به خودمون یه اکنالجمنت، یه قدردانی، یک تحسین و به عنوان کاری که انجام شده و از واموندگی هم که داشتیم، از فیلیرایی که داشتیم، از چیزایی هم که موفق نشدیم، چه چیز رو میتونیم بگیریم و یاد بگیریم ازش. ادیسون بیشتر از 2012 یا 13 دفعه وقتی که میخواست چراغ رو کشف بکنه نتونست که نور رو پخش بکنه و خیلی ناراحت میشد، ولی بعد از چندین هزار دفعه وقتی ازش بپرسن که تو ناامید نشدی، دست بر نداشتی، گفت نه، حالا تازه متوجه شدم که بیشتر از 2000 مدل هست که من نمیتونم لایت رو به وجود بیارم. بنابراین خیلی چیز یاد گرفتم و الان دیگه به موفقیت نزدیک و نزدیکترم. خب چیزی رو که بدونیم اینه که تغییرات به هر صورت داره اتفاق میفته، آگاهی شما مهمه، رشد به هر صورت داره اتفاق میفته و آگاهی شما مهمه که طریق رشد رو ببینید. یعنی حتی میخوام بهتون بگم که حتی اگه دارین مسموم میشین و مسمومیتتون دارین نگه میدارین، حتی اون مسمومیت داره رشد میکنه. اگه سلامتتون رو دارین نگه میدارین، سلامت داره رشد میکنه. رشد داره اتفاق میفته. ببینید که کدوم طرف داره میره رو آگاهی بهش مهمه که اگر رشدی به طرف بهبود و سلامت روانتون، عمق شاید میتونم بگم خردتون و ویزدومتون داره جلو میره و بهبود بدن و روانتون داره جلو میره، علامتهاشو بدونیم، راهاشو بدونیم که بتونیم ادامه بدیم. و اگر این رشد داره به طرف مسمومیت، خرابی و دیستراکشن زندگیمون جلو میره، اون رو هم ببینیم به کجا داره میره و اون رو قطع بکنیم. ولی بدونیم که زندگی به هیچ عنوان نظر واقعی جریانی نیستش که در یک جا نگه داشته شده، کماکان در حال تغییره. حالا یا شما میگین که من میخوام سوار این تغییر باشم، منم که دارم نگاهی بهش میکنم، در کنارش میرم، خالقش و در کنار، میتونم بگم co-creator، در کنار جوانب زندگی، سن، مسائل فیزیکی، مسائل جسمانی، مسائل بیولوژی، مسائل شیمیایی که داره تو اتفاق میفته، دارم در کنار اون یه چیزی رو با هم دیگه خلق میکنیم، یا اینکه فقط نگاه میکنم که اون یه چیزی برای من خلق بشه و فقط دارم دنبالش میرم، و یا اینی که با دست خودم دارم جلو میبرم یا با دست خودم دارم خراب میکنم.
این خیلی مهمه که نگاه بکنیم که کجا میتونیم اینتروین بکنیم، کاری راجبش انجام بدیم، کجاها هستش که باید بیستیم و بپذیریم اون چیزی که هست و نگوشیشنی بکنیم با واقعیتی که اون لحظه وجود داره و کاریش هم نمیشه کرد. من شاید یکی از حرفایی که همیشه به خودم میزدم اینه که من حق ندارم مریض بشم، به امکان نداره مریض بشم، اگه مریض بشم بگه میمیرم، حوصله ندارم وسطش و و و و یک برای اولین بار شاید تو زندگی کمردردی گرفتم که عضلات کمر من تکون نمیتونستم بخورم، یعنی عملا من نمیتونستم تکون بخورم، نمیتونستم پامو بذارم زمین، نمیتونستم بخوابم، نمیتونستم بلند شم، هیچ کاری نمیتونستم بکنم. و برای اولین بار بود که خیلی جالب بودش که نگاه میکردم که این حالت mind over matter هستش که نه من بدنم هر کار دلم میخواد باش میکنه اصلا از بین رفت، یعنی فلسفهش در اون لحظه از بین رفت که نه ببخشید بدن من الان هر کار دلش بخواد میکنه و به این جون با مغز من هرچی هم بهش میگه کاری بکن میگه الا و بلا من تکون نمیخورم، یعنی باید فلت بخوابی، نمیذارم بلندشی. و جالب اینجا بودش که تا اونو نمیشنیدم و به حرفش گوش نمیدادم که بتونه یه مدت استراحت بکنه تا تازه اجازه به من بده که بلندشم، اینجا اون فضایی بودش که یک فلسفه خیلی زورگو داشت تغییر پیدا میکرد به یک فلسفه که یه چیز دیگه با تو زور میگه، حالا منم بلدم به تو زور بگم، اگه تو برای زیادی به من فشار میاری منم به تو فشار میارم و یک فضای دیگه ای رو داشت به وجود میابرد که بعد اونجا میدونی خب من نمیتونم فقط به حالت غیر واقعی بگم منم که خالق همه چی هستم، میتونم به این رو بگم که منم co-creator هستم، یعنی من و بدنم، من و دنیای خارجم، من و ارتباطاتم با آدمهای دیگه مکررن در حال ساختن یک چیزی در کنار هم هستیم و نگاه کنیم که آیا این رابطه ای که داریم داره به طرف سلامت میره یا خرابی داره میره. به یه چیز دیگه که فکر کردیم نگاه بکنیم و خانم دکتر زین شروع کردن و گفتن نه فقط به واموندگی و به چیزایی که ما ازش عقب افتادیم نگاه بکنیم، بلکه به موفقیت هامونم در سال گذشته، به رشدمون رم نگاه بکنیم و بنابراین سوالایی که از خودتون میکنین میتونین به لحظاتی که خیلی زیبا بوده، به لحظاتی که خیلی بهتون لذت داده، به لحظاتی که بدونی که انتظار داشته باشین اتفاق خیلی خوبی افتاده و بعد به اینکه چه چیزایی رو به وجود آوردین، چه موفقیت هایی رو داشتین، کدوم استپ، کدوم قسمت قدمی رو برداشتین که خیلی خیلی موفقیت آمیز و خوب بوده. در کنار این من یک سوال خیلی مهم دارم که وقتی شنیدم واقعا منو تکون داد. ما آدما همه گاهی از همدیگه میپرسیم فرشته من کیه؟ کی داره منو واچ میکنه؟ کی به دادم میرسه؟ وقتی که توی بارون یهو یه نفر با چتر پیداش میشه نگاش میکنیم و میگیم او انگار که تو فرشته من بودی، یهو از معلوم نشد از کجا پیدات شد. و همیشه توی این فکر هستیم که کجا کسی ما رو میتونه نجات بده. در واقع جزی از اون اکامپلیشمنت ما، جزی از اون موفقیت های ما میتونه این سوال باشه که ما فرشته کی بودیم؟ ما چه کسی برای چه کسی اونجا بودیم؟ ما در سال گذشته کنار چه کسی بودیم که براش عزیز بود، که واقعا با اشک تو چشمش به ما نگاه کرد و گفت بهت احتیاج داشتم که این لحظه کنارم باشی؟ یا خودمون واقعا به عزیزی رسیدیم، به غریبه‌ای رسیدیم، پول کف دست فقیری گذاشتیم، یا درست لحظه‌ای که یک نفر به ما احتیاج داشت اونجا بودیم و کاری براش انجام دادیم و به عنوان فرشتش اونجا ظهور پیدا کردیم، اونم جز موفقیت شماست و در واقع توی اون اینترپرسونال، توی اون رابطه‌ای که با دیگرون داریم یکی از عزیزترین و موفقترین لحظاتی هست که شما لحظاتی رو یا روزهایی رو یا قدمهایی رو برای دیگرون امکان پذیر کردین یا لذت بخش کردین یا از دردی نجاتشون دادین یا در کنارشون بودین و همینقدر که دستشون رو نگه داشتین، تو چشمشون نگاه کردین و یا غذایی پختین برای کسی بردین، موفقیت هایی بوده که شما داشتین. و اگه و من مطمئنم که ما ایرونیا که انقدر مهمون نواز و خوش قلب هستیم، اگه به این نگاه کنیم میتونیم ببینیم چقدر ما توی زندگی دیگرون و برای دیگرون تأثیر آفرین و مؤثر هستیم. این بعضی موقع ها میریم توی کلیگرایی که هیچ کسی نیستش که به من برسه و من تنهام و میریم توی جای خیلی خیلی غمناکی و اینجا خیلی مهم میشه که این سوال از خودمون بکنیم که چه کسانی بودن که در امسال
به من رسیدن، عشقشون رو به من دادن، مهرشون رو به من دادن و در کناری که در کنار خودمون و وجودمون انگار قدردانی بکنیم از شرایطی که فضای انسانی برای ما به وجود اومده. برای اینکه عملا هیچ کدوم ماها تنها زندگی نمی کنیم و اگه فکر بکنیم که داریم تنها زندگی میکنیم یک کمی شاید بی‌انصافیه به خودمون و فضایی که داریم. یعنی اگر حتی الان ما توی استودیو نشستیم، دو نفر نشستیم، کارگردان فنی هست که داره لطف میکنه و تمام این فضا رو به وجود میاره، کسی هستش که این کل ساختار تلویزیون رو به وجود آورده، این نوری که برقش داره میاد، کلی آدم ها توی ادیسون کمپانی دارن کار میکنن تا این برق رو به ما برسونن، هر این میزی رو که ساخته شده که الان اینجا هستیم، این دوربینی که ساخته شده که الان اینجا هستیم، تکنولوژی که دائم داره ساخته میشه تا پیام ما رو و حضور ما رو به شما برسونه و شما رو به وسیله اینترنت، تلفن و و و پیام شما رو به ما برسونه، این نیستش که من تنهام در این دنیا. همه آدم ها جوری دارن در کنار هم با هم کار میکنن که تمام این فضا رو برای من که اینجا نشستم به وجود بیارن. در چه قدردانی اینی که همه با هم یک جوری در ارتباط هستیم و طوری داریم خدمت میکنیم به همدیگه و این فلسفه رو که نگاه بکنیم قلبمون شاد میشه، گرم میشه و از اون حالتی که من تنها هستم حداقل بیرون میام و بعد از اونجا وقتی که گرم شدم و احساس میکنم که دریافت کردم به اندازه کافی، شاید که انقدر این فضا پربار بشه که بتونم که شروع کنم این رو هم نگاه کردن که چقدر من هم دارم به بقیه خدمت میکنم و چجوری هر روزم لحظه‌ای که از خواب بیدار میشم، چه تو حرفه‌ای که دارم، چه تو لبخندی که دارم میذارم، چه اگر دارم رانندگی میکنم و احترام میذارم به بغل دستیم نمیپیچم جلوش، چرا قرمز وای میسم که تصادف به وجود نیارم، بس کمترین چیزهایی رو که شاید we take it for granted که خب هم باید اینطوری باشه، حداقل باز از خودم قدردانی کنم و حضور داشته باشم به اون مسئله. من یادمه با یه دوستی که روانشناس بود داشتیم راه می‌رفتیم، هفته یه بار راه می‌رفتیم و خیلی جالب بودش که این وقتی که راه می‌رفتیم همینجا داشت با من حرف می‌زد، میخوار از تو جاده‌ها ور می‌داشت، تمیز می‌کرد. می‌گفتم چرا اینجوری می‌کنی؟ گفت حالا بالاخره من که دارم راه می‌رم، حرفم که می‌زنم، بذار مسئولیتم در قبال دنیا انجام بدم. میخ میره توی تایر یه نفر، اینو حالا بالاخره کثیف میره توی مثلا پلاستیک میره توی دریا و می‌دیدی که چندین کار رو داشت انجام می‌داد چون حضور داشت به value، به ارزشی که خودش داشت در قبال دنیا و ارزشی که آدم‌های دیگه داشتن براش و یک فضای خیلی زیبایی رو برای خودش و بقیه داشت به وجود می‌آورد. من فکر میکنم شما با دوست من سوری جونم راه میدید. ایشون هم میگارم میکنه. فکر میکنم برنامه وقت اون تمام شده. برشاید با نوت خیلی خیلی مثبت و خوبی داریم به اتمام میرسونیم. یا تو ماش هفته دیگه قراره که بشینیم هدف گذاری بکنیم برای سال 2014. پس از امروز بشینید این سوال رو از خودتون بکنید. قسمت‌های مختلف زندگیتون رو نگاه بکنید. یعنی چی؟ یعنی قسمت گفتم ارتباطات با انسان‌های دیگه، دوستا، رفیقا، آشنا، فامیلا، فامیلای دور، بچه‌هاتون، خواهر، برادر، کسانی که براتون مهم هستن، مادر و پدر، ارتباطات عاطفی که دارین، ارتباطات جنسی که ممکنه داشته باشین، همسرتون، بچه‌هاتون و بعد خودتون. در قسمت‌های مختلف نگاه بکنین که چه اهدافی رو دارین می‌خواید بذارین، اهدافتون رو مشخص بکنین، تنجبل، میجربل، مشخص بشه که چه جوری تا کی و چه جوری قرار انجام بدیم. تا دوشنبه دیگه دوباره با خانم برخورداری در کنارتون باشیم، اهداف خودمون هم بنویسیم، ما مال خودمون با شما شیر می‌کنیم، شما مال خودتون با ما شیر بکنین. اگرم دوست دارین می‌تونین با ایمیل یا فیسبوک هر کدوم اونها برای ما بفرستید، در نتیجه داشته حداقل می‌تونیم داشته باشیم به مقداری از اهداف شما رو تا بتونیم هم شیر بکنیم. مرسی از اینکه با ما بودید. تا هفته آینده روز و شبتون خوش.